برای تفریح به همراه خانواده به ویلا رفتیم و اونجا همگی جمع شده بودیم تا اینکه من برای پیاده روی رفتم بیرون و کمی که جلوتر رفتم بین درخت‌ها دوست پدرم رو دیدم که داشت. مامانم دوباره در حال گریه کردن بود. این روزا برای من جز سخت‌ترین روزای زندگیم بود. من تازه دانشجو شده بودم و نمیتونستم بیشتر اوقات خونه باشم. از طرفی اوضاع زندگیمون هم چندان تعریفی نداشت. پدرم ورشکستگی بزرگی رو داشت تجربه میکرد و این قضیه برای هممون به نوعی سخت بود. یه برادر کوچکتر از خودم داشتم که با هم 1 سال تفاوت سنی داشتیم و یه خواهر بزرگتر از خودم که ازدواج کرده بود و زندگی خودش رو تشکیل داده بود. این در حالی بود که من نسبت به اینکه هنوز خونه پدرم بودم میتونستم راحت‌تر شرایط رو درک کنم. با این وجود برای برادرم این قضیه خیلی سخت‌تر بود. برادرم تازه 18 ساله شده بود و قبل از اینکه پدرم ورشکسته بشه به عنوان هدیه تولد بهش یه ماشین کادو داده بود. اما به خاطر شرایط موجود پدرم حتی مجبور شد هدیه‌ای که داده رو هم پس بگیره، چرا که به پولش نیاز داشت. و همین قضیه باعث شده بود که برادرم جو خونه رو بیشتر از حالت عادی متشنج کنه و مدام با پدرم دعوا کنه. از طرفی پدرم هم که به خاطر شرایطش صبرش کم شده بود با هم دیگه مدام دعوا داشتن. از طرفی هم به قول خود مادرم زمانی که پدرم را انتخاب کرده بود یکی از دلایلش این بود که پدرم وضع مالی خوبی داشت. چرا که خانواده مادرم از خانواده بسیار سطح پایینی بودن. و از اونجایی که مادرم یک زن بسیار هنرمند بود به طور اتفاقی پدرم مادرم رو توی یک گالری میبینه و اونجا یک دل نه 100 دل عاشق مادرم میشه. و همین قضیه باعث میشه که پدرم هرچند که خانواده پولدارتری نسبت به مادرم داشت اما اونها رو راضی کنه تا به وصلت با عشقش راضی بشه. از طرفی هم هیچ کسی از پول بعدش نمیاد. اما اینکه فقط به خاطر پول با کسی ازدواج کرده باشه کاملا اشتباهه. با این وجود مادرم دچار چنین اشتباهی شده بود. یعنی در واقع اونی که عاشق شده بود پدرم بود و مادرم فقط به خاطر اینکه پدرم وضع مالی خوبی داشت و اعتقاد داشت به اینکه میتونه زندگیشو زیر و رو کنه به اون جواب بله رو داد. به همین ترتیب بود بعد از اینکه مادرم با پدرم ازدواج کرد تا یک مدت تقریبا طولانی پدرم حتی کمک خرج خانواده مادرم هم بود و اونا رو هم ساپورت میکرد. و در واقع بعد از اینکه خودشون صاحب بچه شدن دیگه کم کم پدرم تصمیم گرفت که فقط خانواده خودش رو تحت حمایت قرار بده. این در حالی بود که تقریبا بیشتر خانواده سمت مادری به مادر من حسادت میکرد به خاطر شرایطی که براش پیش اومده بود. حتی خواهرای خودت هم هر از گاهی به مادرم میگفتن که سمیه تو شانس آوردی و یه دفعه افتادی توی ظرف عسل، وگرنه پسر پولدار تو از کجا میخواستی ببینی؟ این در حالی بود که کم کم مادرم غرور خودش رو گرفته بود و با فامیلش قطع ارتباط کرد. از طرفی مادرم با کمک پدرم تونست یه گالری بزنه تو سمت بالا شهر و اونجا فروش بسیار خوبی داشت و مادرم پول خوبی تو دست و بالش اومد. اما پدرم حتی یک کلام بهش نگفت که مقداری از اون پول رو به اون بده و همه پول رو مادرم برای خودش برداشت. و بعد همونجا بود که پدر و مادرم تصمیم گرفتن با هم دیگه یه ویلا بخرن. مادرم تقریبا نصف مبلغ داشت و بقیه پول رو هم پدرم داد و اینجوری 3 دنگ به نام مادرم شد و 3 دنگ به اسم پدرم. ویلا تو دل جنگل بود و دور تا دورش کوه بود و درختای بزرگ و از طرفی هم ویلای نسبتاً بزرگی بود. اون موقع که این ویلا خریداری شده بود من هنوز خیلی بچه بودم. با این وجود انقدر اون مکان رو دوست داشتم که فکر می‌کردم اونجا برای من حکم قصر رو داره. و وقتی که اونجا میرفتیم اصلا دیگه دلم نمیخواست به خونه خودمون برگردیم. و به همین ترتیب بود که اون ویلا اون موقع برامون خوشیوم بود. چرا که بعد از اون مادرم برای خودش ماشین مدل بالا خرید و پدرم رفت توی کار خرید و فروش. اون موقع پدرم مدام زمین و ملک میخرید و وضع مالیمون روز به روز داشت بهتر میشد. از طرفی پدرم هم تو رشته معماری تحصیل کرده بود و همین اتفاق باعث شده بود که از سلیقه خوبی برخوردار باشه و توی کارش هم خیلی موفق بود و توی هلدینگ بزرگ مشغول به کار بود. و اون دوران طلایی ترین دوران زندگی ما بود. من هیچ موقع دعوایی بین پدرم و مادرم رو ندیده بودم.
فقط هر از گاهی متوجه می‌شدم که مادرم کمی ذهنش درگیره و هر موقع که علتش رو می‌پرسیدم همیشه میگفتش که تنها مشکلی که با احمد دارم اینه که احساساتش رو نمیتونه بیان کنه. هرچند که در ظاهر پدرم هیچ موقع به مادرم بی‌احترامی نمی‌کرد و همیشه بهش بهترین لقب‌ها رو میداد. و حتی وقتی توی جمع هم بودیم بدون هیچ خجالتی همسرش رو به بهترین شیوه صدا می‌زد. و اون موقع متوجه منظور مادرم نبودم. از اینکه پدرم نمیتونه احساساتش رو بیان کنه. منظورش زمانیه که توی خلوت 2 نفرشون هستن. هرچند که این از نظر من کمی بهونه بود. چون پدرم به قدری مرد خوب و مهربونی بود که حتی اگر این اتفاق هم افتاده بود باز هم به نظرم جایز نبود برای اینکه مادرم دچار چنین خطایی بشه. خطایی که باعث بشه تمام زندگی ما رو تحت تاثیر قرار بده و یه دفعه از بهترین شرایط زندگیم بیفتم توی گرداب سیاه. و شاید اگر مادرم مقصر این اتفاق نبود خیلی راحت‌تر میتونستیم این قضیه رو هضم کنیم. با این وجود بین دو راهی گیر کرده بودیم. اونم زمانی که میدونستیم حق با پدرمه و هیچ وقت درست نبود که مادرم چنین خطایی رو در حق هممون انجام بده. چرا که پدرم خیلی جاها باعث بالا رفتن مادرم شده بود. برای مثال مادرم به لطف پدرم بود که تونست یه هنرمند نسبتاً معروفی بشه که خیلی از تابلوهاش زود به فروش بره. از طرفی هم اوایل زندگی حتی پدرم کمک کرده بود که پدر بزرگم و مادر بزرگم خونه دار بشن. اما یه دفعه زندگی ما زیر و رو شد. هر از گاهی به این فکر میکنم که شاید خیلی از حسادت‌ها و آدم‌هایی که بهمون نزدیک بودن باعث چنین مشکلی شدن. همه چیز خوب بود تا زمانی اینکه من خواستم وارد دانشگاه بشم. از اون به بعد کم کم من برای اولین بار داشتم دعوای بین پدر و مادرم رو میدیدم. ما هیچ موقع صدای داد از خونمون بیرون نمیرفت. اما یه روز زمانی که از دانشگاه برگشتم متوجه صدای داد و بیداد مادرم بودم. و همین که زنگ در رو زدم همه توی سکوت فرو رفتن و زمانی که پدرم در خونه رو باز کرد و منو دید اونقدر با تعجب داشتم بهشون نگاه میکردم که پدرم هم متوجه این قضیه بود. و فقط در یه جمله گفت مادرت کمی دلگیری بود و داشتی مشکلاتو حل میکردی. اون روز اما پدرم اونقدر ناراحت بود که بهش پیشنهاد دادم 2 نفری بیرون بریم. بحث دعوا رو پیش کشیدم و پدرم باز هم تفره میرفت و میگفت درست نیستش که بخوایم پشت سر مادرش صحبت کنیم. با این وجود به پدرم گفتم که بابا هرچی که باشه ما با همدیگه یه خانواده هستیم و باید توی حل مشکلات به همدیگه کمک کنیم. اینجا بود که پدرم در دلش باز شد و گفت من در طی تمام این سال سعی کردم بهترین همسر باشم. هرچند که میدونستم هر از گاهی مادرت این حس رو داشت که اونطور که باید بهش توجه نمی‌کنم. اینجا بود که پدرم حرفشو قطع کرد. حس کردم که همه حرفا رو نمیتونه با من در میون بذاره. همون روز بود که من دیگه سعی کردم حواس پدرم رو پرت کنم و چند ساعتی رو با هم دیگه وقت گذروندیم. و بعدم به خونه برگشتیم. اما ذهنم خیلی درگیر اتفاقی بود که اون روز افتاد. از طرفی هم اون موقع علاوه بر این که ذهنم درگیر مشکل مادر و پدرم بود داشتم با یه مشکل دیگه هم دست و پنجه نرم می‌کردم. من در تمامی طول تحصیل فقط دنبال درس خوندن بودم و هیچ وقت مثل بقیه بچه‌ها که کمی شیطنت دارن هیچ شیطنتی نکردم. فقط به دنبال درس خوندن بودم و در نهایت هم دانشگاه خوبی قبول شدم تو رشته‌ای که مورد علاقه‌ام بود. اما حالا برای اولین بار عاشق شده بودم. اما از جهتی حس می‌کردم که این عشق درست نیست و در نهایتش اتفاق خوبی برام نخواهد افتاد. من عاشق کسی شده بودم که تفاوت سنی نزدیک به 12 سال داشتیم و به تازگی استاد دانشگاهمون شده بود. اسمش علی شعبانی بود و پسر به شدت مغروری بود. و حداقل توی محیط کاری به هیچ کس بیشتر از اندازه رو نمیداد و میشد گفت بگو بخندی هم با کسی نداشت. من سر قضیه‌ای که پیش اومد باعث شد که ارتباطم باهاش بیشتر بشه. من علاوه بر اینکه توی رشته خودم هدفمند بودم مدتی بود که دست به قلم هم شده بودم و از قبل هم از زمان مدرسه انشاهای خوبی همیشه می نوشتم. به همین ترتیب بود که یه بار وقتی که قرار شد ارائه بدم با توجه به مقاله هایی که خودم جمع کرده بودم یه جزوه کوتاه نوشتم و همونو ارائه دادم. اون روز بعد از اینکه کلاسمون تموم شد علی شعبانی منو نگه داشت و باهاش رو به صحبت کرد راجع به جزوه‌ای که نوشتم. منم مو به مو همه چیزو توضیح دادم. به خاطر همین استعدادم باعث شد که من به علی نزدیک تر بشم. اون پیشنهاد داد و گفت که من هم دارم راجع به یه سری موضوعات تحقیق میکنم
و حالا هم که تو دست به قلم هستی و توی نویسندگی استعداد داری، میخوام که با هم دیگه یک کتاب چاپ بکنیم. منم موافقت کردم، چون که قرار بر این شد که اسم من هم روی جلد اون کتاب بره. و واسه من این موفقیت به حساب می اومد و اینکه انگار بخوام یه مسیری برای من باز بشه. و به همین ترتیب شد که کم کم ارتباط بین من و علی روز به روز بیشتر می شد. اما چیزی که وجود داشت این بود که اون هم چندان حس خاصی به من نداشت، یا حداقل اون موقع توی رفتارش چیزی از خودش نشون نمیداد و من احساس میکردم که دچار یه عشق یه طرفه شدم. از طرفی هم مشکلات خانواده منو تحت فشار قرار داده بودن و ذهنم به شدت درگیر پدر مادرم بود. و از طرفی بیشتر درگیر مادرم که نمیدونستم توی فکرش چی میگذره راجع به زندگیش. و البته برادرم هم اون موقع یه مشکل روی مشکلات دیگه بود، چرا که مدام با خانواده دعوا میکرد و همش خودش رو با رفیقای دیگه مقایسه میکرد. و از همون اول هم برادرم خیلی پرتوقع بود. و از اینجایی هم که خانواده خیلی باهاش مدارا میکردن، باعث شده بود که این اخلاقش روز به روز بدتر بشه. و همین خاطر بود که من اون موقع بیشتر اوقات خودم رو توی دانشگاه میگذرونم یا اینکه به کتابخونه میرفتم. و اکثر اوقات دیرتر به خونه برمیگشتم تا حداقل کمی از این تشنج‌ها فاصله بگیرم. همون موقع توی دانشگاه از همون ترم اول با دختری به اسم نجمه آشنا شده بودم که نجمه از من 1 سال بزرگتر بود و دختر به شدت عاقلی بود. نجمه برعکس من خانواده‌اش وضع مالیش اصلا خوب نبود. تعداد بچه‌هاشون هم خیلی زیاد بود و نجمه هم 5مین بچه اون خانواده بود و توی زندگی سختی‌های زیادی کشیده بود. با این وجود زمانی که من برای درد و دل باهاش حرف می‌زدم راجع به خانواده‌ام، هرچند که کاملا از ریز جزئیات خبر داشت، با این وجود باز هم با من همدردی می‌کرد و جلوی پام انواع راه‌ها رو می‌ذاشت. و بهم میگفت که بهتره آدم همیشه حواسش به زندگی خودش باشه، چرا که در نهایت هیچ کسی اونقدری برای زندگی تو ناراحت و یا خوشحال نخواهد شد و هر آدمی در نهایت تنهاست. و اون موقع من حتی هنوز به نجمه هم نتونستم بگم که برای اولین بار عاشق شدم. انگار که خودم از این عشق خجالت میکشیدم. از طرفی هم اونقدر مادرم همیشه یه حریمی با بچه‌هاش داشت که من نمیتونستم به خودم اجازه بدم که راجع به این قضیه با مادرم درد و دل کنم. اما از اونجایی که برای اولین بار این اتفاقی برام افتاده بود و همه چیز داشت برای یه بار اول تجربه میشد، همه چیز خیلی عجیب بود. تا اینکه اما بالاخره تصمیم گرفتم که همه چیز رو با نجمه در میون بذارم. راجع به اینکه عاشق علی شدم صحبت کردم و حتی علتش رو هم گفتم، در حالی که نجمه خنده‌ای کرد و گفت راجع به هر چیزی که بتونم نظر بدم، یه مورد رو فقط باید به حرف دلت گوش بدی، چرا که عاشقی قضیهش با هر موضوع دیگه متفاوته. حقیقت رو هم میگفت، چرا که خود نجمه چنین تجربه‌ای داشت. اون زمانی که 16 سالش بود عاشق پسرعموش میشه و بعد از اینم که پسرعموش متوجه این عشق عمیق میشه، کم کم به نجمه علاقه‌مند میشه و در نهایت به لطف پسرعموش همه چیز علنی میشه و اون موقع قرار بود که نجمه و پسرعموش با هم ازدواج کنن. و من به عنوان تنها رفیق نجمه پسرعموش که اسمش حامد بود رو دیده بودم و همگی با هم ارتباط خیلی صمیمی پیدا کرده بودیم. در اون حد که حتی توی ذهن خودم رویا پردازی کرده بودم که یه روزی هم من به علی برسم و 4 نفری با هم به سفر بریم و کنار هم دیگه روزای خوبی بگذرونیم. ولی چه فایده که زندگی سر تا سر تجربه است و در واقع انگار بعضی موقع ها ما آرزویی میکنیم و درست برخلافش اتفاق میفته تا بفهمیم باید زندگی رو هر جوری که هست قبول کنیم. و زمانی که این قضیه رو با نجمه در میون گذاشته بودم احساس سبکی بیشتری میکردم. نجمه برای من حکم خواهر رو داشت و حتی از خواهرم به من نزدیکتر بود. برای همون موقع بود که من نجمه رو به خونمون دعوت میکردم و این اولین دوستم بود که به خونمون رفت و آمد داشت. چون من چندان رفیق باز نبودم. تا قبلش هم یه سری دوست داشتم که فقط توی مدرسه یا کلاس هم همدیگر رو میدیدیم و ارتباط نزدیکی با همدیگه نداشتیم. اما از زمانی که دعواهای پدر مادرم با هم دیگه شروع شده بود، باعث شده بود که ذهن منم به هم بریزه و دیگه نتونم روی نه درسم و نه حتی ارتباطم با علی چندان تمرکزی کنم. از طرفی هم از اینکه علی هیچ اعتراضی نسبت به من نمیکرد باعث میشد که حالم بدتر از قبل بشه. هنوزم نمیدونستم که آیا همونقدر که من علی رو دوست دارم اون هم چنین علاقه‌ای به من داره یا نه.
در حالی که اوضاع خونم روز به روز داشت به هم ریخته تر می شد، اما باز یک چیزی روی ثبات بود و هنوز بی احترامی اتفاق نیفتاده بود. و از طرفی هم باز اون ارتباط صمیمی بین پدر و مادرم وجود داشت. در واقع اوضاع چندان بدک نبود تا زمانی که مردی به اسم مسعود ایمانی وارد زندگیمون شد. مسعود به گفته پدرم از رفیقای قدیمیش بوده که تا به اون سال توی خارج از کشور زندگی می‌کرده. و حالا که فهمیده پدرم توی هلدینگ کار میکنه و تو کار خرید و فروش هست، تصمیم گرفته بود که به ایران برگرده و با هم دیگه یه شراکتی راه بندازن. مسعود با پدرم 5 سالی تفاوت سنی داشت. از پدرم 5 سال کوچکتر بود و مرد بسیار خوش‌قد و بالا و البته بسیار هم خوش‌رو بود. وقتی که برای اولین بار دیدمش، رفتارش به نوعی بود که انگار سال‌هاست که منو میشناسه و همین که منو دید در آغوش کشید و گفت: هیچ وقت فکر نمی‌کردم که روزی تو انقدر بزرگ بشی و برای خودت خانومی بشی. وقتی که تو رو دیدم هنوز انقدر کوچیک بودی که نتونستی حتی صحبت کنی. و میشه گفت این قضیه برمیگرده به 21 سال پیش. مرد بسیار شوخ طبعی بود و حقیقتا من هم توی اولین دیدار ازش خوشم اومده بود و باهاش احساس راحتی می‌کردم. اخلاقش کاملا برعکس اخلاق پدرم بود. پدرم مرد تقریبا میشد گفت آرومی بود و زیاد اهل شوخی کردن نبود. هرچند که بسیار مهربون بود و اصلا آدم متکبری هم نبود. اما مسعود برخلاف پدرم بود و اونقدر با ما شوخی کرد که من هم احساس میکردم اونو چندین و چند ساله که میشناسم و فکر میکردم که عموی واقعی خودم و در همون اندازه باهاش راحت بودم. و چیزی که وجود داشت این بود که مسعود در تمامی این سالها تنها زندگی میکرد. اون هیچ موقع سن نگرفته بود و به گفته خودش ازدواج مزخرف‌ترین کاریه که یه آدم میتونه در حق خودش انجام بده. اون اعتقاد داشت که آدم میتونه با آدمای مختلفی در ارتباط باشه و هر موقع هم که نخواد ارتباطش رو قطع کنه. اما ازدواج یه جورایی انگار مجبورت میکنه که یه عمر رو در کنار یه آدم بگذرونی. در حالی که توی گالری گوشیش هم عکس تمام آدمایی که تا به اون موقع به عنوان شریک عاطفی داشت و بهم نشون داد. و حتی وقتی من میگفتم که من دلم نمیخواد که انقدر با آدم‌ها در ارتباط باشم و دوست دارم یکی رو تا آخر عمر برای خودم داشته باشم، با حرفم مخالفت میکرد. اعتقاد داشت که آدم نباید در بند چیزی باشه و نباید همین زندگی که گذراست و سخت بگیره و به هر شیوهی که دوست داره باید بگذرونه. اما من اعتقاد داشتم که شاید مسعود تا به اون سال هنوز عاشق نشده بود که دلش نمیخواست یک عمر رو برای یک نفر بذاره. چرا که من همون موقع یکی از آرزوهام همین بود که یک عمر کنار علی بگذره. با این وجود هیچ وقت چنین اتفاقی برای من نیفتاد. این در حالی بود که مسعود به خاطر اینکه با پدرم شریک شده بودن خونه خریدن در نزدیکی خونه ما. و بهتره بگم که فقط چند خونه با هم دیگه فاصله داشتیم. به همین ترتیب بود که رفت و اومدمون به خونه همدیگه خیلی زیاد بود. این در حالی بود که برادرم اصلا از مسعود خوشش نمی اومد. و از طرفی هم در همون مدت که تصمیم داشتن با هم شریک بشن، هلدینگی که پدرم کار میکرد ورشکست شد. از طرفی هم بیشتر ملک‌ها رو فروخته بود و فقط یه دونه زمین برامون باقی مونده بود و خونه‌ای که داخلش نشسته بودیم و اون ویلایی که به همراه مادرم خریداری کرده بودن. و در واقع پدرم یه عالمه پول رو از دست داد و این بهش آسیب روحی زیادی وارد کرده بود. اما مسعود توی اون روزها کنار پدرم بود و از نظر مالی هم اونو حمایت میکرد. پدرم مجبور شد برای پرداخت پول طلبکارا اون زمین رو هم بفروشه و در واقع دیگه ما از اون همه اوج به یک باره همه چیز رو از دست دادیم. از قبل که مادرم نسبت به رفتارهای پدرم کلا جلوه گرفته بود و ارتباط خوبی دیگه با هم نداشتن. بعد از اینکه پدرم ورشکست مالی هم شد، اوضاع بینشون بدتر شد. و کاملا مشهود بود که دیگه پدر و مادرم هیچ ارتباط خوبی با هم دیگه ندارن و حتی مادرم دیگه به ظاهر هم چیزی رو حفظ نمی‌کرد. و کاملا مشخص بود که دلزده شده از زندگیی که داره. این در حالی بود که من با تمام مشکلاتی که خودم داشتم باز هم تصمیم گرفتم با مادرم صحبت کنم و بهش گفتم که توی زندگی همه چیز پول نیست و عشق و علاقه با تلاشیه که برای زندگی کردی ارزشش بیشتر از اینه که به خاطر یه ورشکستگی بخوای قید زندگی تو بزنی. این در حالی بود که مادرم مخالف بود و میگفت که باید پدرت بیشتر از اینا تلاش میکرد و من اگر قرار باشه که نگران آینده و فردای خودم باشم چه دلیلی داره که به این زندگی ادامه بدم. مادرم برعکس پدرم زنی بود به شدت به روز و به خود رسیده.
از اولی هم که به خاطر میارم مادرم رو هیچ وقت با حالت آشفته ندیدم و همیشه لباس خوب میپوشید و به خودش میرسید. به همین ترتیب بود که مادرم اعتقاد داشت که اگر قرار باشه که پدرم از پس خرج و مخارج اون برنیاد، پس بهتره که این زندگی هم وجود نداشته باشه. اما چیزی که این وسط به میون اومده بود، این ارتباط صمیمی خانواده ما با مسعود بود. و در واقع مسعود هم واقعا آدمی بود که حداقل به ظاهر میشد بهش اعتماد کرد. اون روزها من هم درگیر خانواده‌ام بودم و از جهتی از اینکه میتونستم با علی به هیچ نتیجه‌ای نمیرسم خیلی دلگیر بودم. و از طرفی هم دیگه اون روزا داشتم آخرین کاری اون کتابو انجام میدادم و میتونستم بعد از اون دیگه هیچ بهونه‌ای ندارم برای اینکه نزدیک به علی باشم. یه روز که مثل همیشه داشتم از دانشگاه برمیگشتم، از قضا مسعود رو هم دیدم. مسعود پیشنهاد داد که با هم دیگه بریم یه کافه تا صحبت کنیم. من اول خواستم مخالفت کنم، اما با توجه به ظاهر ناراحتی که داشتم بهم گفتش که مشخص مشکل داری و منم اینجوری نمیتونم تنهات بذارم. و همین شد که ما با هم دیگه رفتیم توی کافه و شروع به صحبت کردیم. و اون بعد از نجمه اولین نفری بود که باهاش راجع به علی صحبت کردم. در حالی که اون روز بعد از اینکه حرفای من داشت تموم میشد، درد و دل خودش هم باز شد و گفت که تو با حداقل یه امیدی داری که به علی برسی. اما یه وقتی آدم عاشق کسی میشه که یه زندگی جدا برای خودش داره. وقتی که این حرفو شنیدم سریع تکذیب کردم و گفتم آدم هیچ موقع نمیتونه عاشق آدمی بشه که متأهله. چرا که هر چی که باشه اون تنها نیست و به یه آدم دیگه تعهد داده. و اونجا بود که مسعود گفت اما اگه اون دو نفر از قبل هم عاشق هم بودن و تا یه سری اتفاقات نتونستن به هم برسن چی؟ در حالی که من بایستم حرف قلبم رو زدم و گفتم هرچی که باشه اون دیگه متأهله و بهتره که اونو از ذهنت بیرون کنی. چرا که در واقع هم به خودت و هم به اون آدم و از همه بدتر به شوهر اون طرف آسیب میزنی. در حالی که این حرف باعث شد ذهن من به شدت درگیر بشه. برام سوال بود که مسعود عاشق چه کسی شده که متأهله و این عشق عمیق چندین و چند سال هم طول کشیده. همش میخواستم که از پدرم بپرسم، اما نمیدونستم که اگر بفهمه با مسعود رفتم به یک کافه خوشحال میشه یا نه. برای همین سعی کردم که با توجه به شرایطی که توی خونه ایجاد شده بود سکوت کنم. برادرم پیشنهاد داده بود که حالا که انقدر اوضاع بد شده یه سفر به شمال بریم و یه سری هم به ویلامون میزنیم. منم با توجه به اینکه نجم دیگه به عقد پسرعموش در آمده بود و پسرعموش منو کاملا میشناخت بهش پیشنهاد دادم که با من به ویلا بیاد و اونم قبول کرد. پدر من هم مخالفتی نکرد و به مسعود همین پیشنهادو داد. من حس می‌کردم که شاید این سفر برای همه ما خوب باشه. پس طرفی هم اولین باری بود که دوستم داشت و همراه هم به سفر میومد و برای من خیلی لذت بخش بود. اما بیخبر بودم از اینکه اونجا قراره به بزرگترین رازی که طی این سالها پنهون شده بود پی ببرم. هرچند که همون موقع هم خودم حال روحی مناسبی نداشتم. چرا که نجمه هم اصرار داشت که دیگه به علی فکر نکنم و اونو از ذهنم بیرون کنم. بعد از اینکه به ویلا رسیدیم، اون روز رو توی ویلا گذروندیم و فردای همون روز پدرم برای کاری رفت به طرف شهر و مسعود هم گفته بود بیرون کار داره. و بعد از گذشت 1 ساعت هم مادرم از ویلا خارج شد. ما کمی با خودمون تنها بودیم و با نجمه صحبت کردیم. نزدیکای بعد از ظهر بود که به نجمه پیشنهاد دادم ما هم اطراف ویلا قدم بزنیم. کمی جلوتر رفتیم و من یه صدایی شنیدم. در حالی که نجمه تلفنش زنگ خورده بود و از من عقب‌تر بود. همین که جلوتر رفتم متوجه مسعود شدم. ناخودآگاه قدم‌هام رو جوری برداشتم که کسی متوجه حضور من نشه. وقتی نزدیکتر شدم مسعود رو دیدم که پشت یه درخت بزرگی ایستاده. در حالی که روبروش کیسه سریع که جلوتر رفتم متوجه حضور مادرم شدم. اون لحظه نمیدونستم باید چه واکنشی نشون بدم. احساس میکردم که تمام جنگل داره دور سرم میچرخه و میخواستم همون لحظه آب بشم برم زیر زمین. هرچی که بود دوست نداشتم نجمه متوجه این اتفاقی بشه، چون مشخص بود که اون 2 نفر دارن حرف شخصی با هم دیگه میزنن. برای همین خستگی رو بهونه کردم و به نجمه پیشنهاد دادم که بریم سمت ویلا. اما ذهنم عجیب درگیر مادرم و مسعود شده بود. اونقدری که حتی از توی چهره‌م هم میشد فهمید که به یه مشکلی برخوردم. وقتی که همگی توی ویلا جمع شده بودیم من دیگه نتونستم تحمل کنم. به یه بهانه جمع کردن چوب مسعود رو کشوندم توی حیاط و همین که تنها شدیم به حالت تراکم ازش پرسیدم که ارتباطش با مادرم تا چه اندازه است.
همون موقع بود که مسعود سرش رو پایین انداخت و گفت پس هم متوجه شدی که یه ارتباطی بین من و مادرت هست. و من به ناچار سر تکون دادم و مسعود گفت اونطور که فکر میکنی نیست. من قبل از اینکه مادرت با پدرت ازدواج کنه عاشق اون بودم، اما وضع مالی اصلا خوب نبود. از طرفی هم پدرت بیخبر بود از علاقه شدید من نسبت به مامان تو. به همین خاطر بود که اون با توجه به وضع مالی که داشت رفت به خواستگاری و مادرت هم جواب مثبت داد. همین اتفاق باعث شد به خاطر اینکه بخوام فراموش کنم به خارج از کشور برم تا اینکه به طور اتفاقی باز هم شماره پدرت رو توی گوشی دیدم و دلم می‌خواست که همچنان این رفاقت عمیق و ادامه بدم. دوباره به ایران برگشتم، هرچند که همچنان هم عاشق مادرت بودم و هستم. با این وجود دیگه فهمیده بودم که اون همسر بهترین رفیقمه و نباید هیچ ارتباطی بین من و اون باشه. تا اینکه این قضیه ورشکستگی پدرت اتفاق افتاد و خود مادرت حالا داره به من پیشنهاد میده که به هم برگردیم. اما من هیچ وقت این کاری نمی‌کنم و مادرتم عاشق پدرت و این به من ثابت شده. به خاطر همین هم هیچ چیز اونطور که تو فکر می‌کنی نیست. از حرفایی که داشتم میشنیدم شوک شده بودم. اینجا بود که مسعود بهم گفت اگر همینقدر عاشق علی هستی روی غرورت بذار و بیانش کن. نذار سالها بگذره و اون رو کنار کس دیگه‌ای ببینی و مجبور به سکوت بشی، در حالی که دیگه هیچ کاری از دستت بر نیاد. اون روز گذشت و با توجه به حرفایی که مسعود زد و شناختی که ازش داشتم به حرفاش اعتماد کردم و فهمیدم که حقیقتا هیچ چیز دیگه‌ای بینشون نبود. و حرفای مسعود خیلی روی من تاثیر گذاشته بودن و بالاخره روزهای آخری که کتاب در حال چاپ بود به علی اعتراف کردم. و بعد از اینکه به علی گفتم که تمام این مدت فقط از روی علاقه بود که این کارو قبول کرده بودم، علی هم گفت من اولین بار بود که این حس رو تجربه می‌کردم و نمیدونستم چه واکنشی باید نشون بدم، وگرنه من هم تمام این مدت توی فکرت بودم. به همین ترتیب بود که علی به خواستگاری اومد و مسعود هم باز خونش رو جابجا کرد و کمی از ما فاصله گرفت. و بعد از اونم پدرم باز خودش رو جمع جور کرد و همه چیز برگشت به روال قبل. الان نزدیک به 6 ساله که از اون حرفا گذشته و حالا مسعود برای من حکم عمو رو داره و با اون ارتباط خیلی نزدیکی داره. از طرفی هم بعد از اون به مادرم پیشنهاد دادم که بهتره گذشته هر اتفاقی افتاده فراموش کنه و سعی کنه به همین زندگی ادامه بده. و بعد از اینکه منم ازدواج کردم اخلاق مادرم تغییر کرد و حالا همه چیز به بهترین شکل ممکن در حال گذر کردنه. و پدر و مادرم هم ارتباطشون مثل قبل شده و مسعود همچنان تنها زندگی میکنه. اما هنوزم که هنوزه به مسعود میگم که اون عامل این شد که من بالاخره به علی برسم و حالا خوشحالم از اینکه بدون فکر به غرورم احساسم رو بیان کردم. چه کنار علی تونستم به عشق بزرگی رو تجربه کنم.